سلام بچه‌ها، سیاوش هستم. خیلی خوش اومدید. توی این ویدیو میخوایم نحوه ساخت یک متن برجسته طلایی رو در برنامه فتوشاپ به صورت گام به گام و مرحله به مرحله و لول به لول با همدیگه به شما آموزش بدم و کار رو ببریم جلو. یه درخواستی که دارم اینه که لطفاً ویدیو رو تا انتها تماشا کنید و چیزی رو رد نکنید. ممکنه دقیقاً تو اون قسمتی که شما مثلا اون چند ثانیه‌ای که ویدیو رو رد میکنید مثلا یه نکته مهمی گفته بشه، یه کدی گفته بشه، یه شورتکاتی رو من بگم، میبرید جلو و رد میکنید و به این نتیجه که من دنبالش هستم و میخوام بهش برسم به این نتیجه دست پیدا نمیکنید. وارد برنامه فتوشاپ میشیم. من از فتوشاپ 2021 استفاده میکنم. میزنیم روی این دکمه نیو. اولین کار میخوایم بوم خودمون رو ایجاد بکنیم. طول رو میذاریم روی 3000 پیکسل، هیت رو میذاریم روی 1600، رزولوشن 72، کالر مودمون هم RGB باشه، 8 بیت باشه، رنگ پس زمینه مشکی باشه. این قسمت ادوانس هم چندان مهم نیست، اینا رو هم باش کاری نداریم. میزنیم روی دکمه کریت تا بوممون ساخته بشه. میایم روی قسمت ویو، گزینه فیت آن اسکرین رو میزنیم. الان اولین کاری که ما میخوایم انجام بدیم، میخوایم متنمون رو بنویسیم. گزینه تی رو میزنید تا ابزار متن انتخاب بشه. از طریق این قسمت هم میشه و متنمون رو مینویسیم. کلیک میکنم تا متن نوشته بشه. رنگ پس زمینه رو هم میذاریم روی سفید. رنگ متنمون رو تایمز نیو رومن و بولد هست. اینجا اون متنمون رو یادداشت میکنیم. مثلا من مینویسم گولد. این دکمه کلیک رو اینجا میزنیم تا متن از حالت بولد خارج بشه. با شورتکات کنترل و تی متن انتخاب میشه. میاریم میذاریمش در داخل وسط صفحه. ببینید ابزار فتوشاپ اینجا مشخص میشه. با فشار دادن و نگه داشتن آلت و کشیدن نگاه کنید متن دقیقاً از قسمت وسط کشیده میشه. تا یه مقداری اینو بزرگش میکنم چون گفتم میخوایم اون نتیجه نهاییمون یک شکل کاملا خوبی داشته باشه. یک نکته دیگه ای که هست، میخوام یک مقدار فاصله بین حروف رو یکم زیاد کنیم چون ما میخوام یک سری هم بحث نورپردازی و حاشیه سازی هست، میخوام استروک بدیم، میخوام در نهایت این حروف به هم دیگه نچسبن و قشنگ یک فاصله مناسبی داشته باشه. میایم روی این دکمه کاراکتر کلیک میکنیم. اگر این رو شما اینجا نمیبینید میاید تو پنجره ویندو، اینجا گزینه کاراکتر رو میزنید. توی این قسمت این گزینه که نوشته VA ما اینجا فاصله بین حروف رو میتونیم تعیین کنیم. ولی ببینید مثلا من اینو اگه بذارم 0 حروف میچسبن به هم. میذاریمش روی همون 50. ببینید الان به نظر من فاصله بین حروف اوکی هست. ما از این لایه تکستی که ایجاد کردیم الان ببینید ما اینجا یه لایه تکست داریم میگیم میخوام یه کپی از این ایجاد بکنیم. این لایه رو من میارم پایین، روی این علامت مثبت یه کپی ایجاد میکنیم. میخوایم برسیم به بخش گرادینت اوورلی. به دو طریق ما میتونیم وارد این پنل بشیم. یا اینکه در حالی که این لایه فعال هست میایم این پایین، اینجا میزنیم روی گزینه گرادینت اوورلی، یا از این طریق، یا اینکه بیایم اینجا نه روی خود لایه، روی این قسمت لایه دبل کلیک میکنیم، پنل لایر استایل باز میشه، میایم وارد بخش گرادینت اوورلی میشیم. اولین کاری که انجام میدیم میزنیم روی این گزینه رسید تو دیفالت که تمام اون گرادینت هایی که در مراحل قبلی شما توی فتوشاپ ایجاد کردید پاکسازی بشه. شما میخوام یک گرادینت جدید ایجاد کنیم، همه اون تغییرات قدیمی و قبلی پاک بشن و کارو ببریم جلو. گرادینت اوورلی فعال هست. اینجا میزنیم روی بخش گرادینت. توی این قسمت میخوایم یک گرادینت طلایی ایجاد بکنیم. یک سری کدهای رنگی رو شما حتما باید وارد کنید، اعدادی رو باید وارد کنید. این کدهایی که اینجا شما باید وارد کنید اولا دقیقاً همین چیزی باید باشه که من اینجا وارد میکنم. این مقادیری که اینجا باید ثبت بشه رو من توی دسکریپشن گذاشتم. اول میان روی این قسمت کالر استاپ، روی این کالر استاپ اولی کلیک میکنم. یه اینجا پنجره باز میشه. این مقادیری که الان روی پنجره میبینید رو شما باید وارد بکنید. مقدار آر رو میزنیم 246، مقدار جی رو میزنیم 238، مقدار بی رو میزنیم 173. یکی هم روی لوکیشن 100%، این کالر استاپی که اینجا به وجود اومده، یکی هم روی این کلیک میکنیم. یه سری مقادیر رو هم اینجا باید وارد کنید. این هم باز من کداش رو توی دسکریپشن گذاشتم. آر رو میذاریم روی 193، جی رو میذاریم روی 172، بی رو میذاریم روی 81.
این الان کاملا مشخصه. ما توی مراحل بعدی به این گرادیانتی که ایجاد کردیم کار داریم، میخوایم ازش استفاده. برای اینکه دوباره نیاز نباشه که این اعداد رو وارد بکنیم، ما میخوایم این رو به عنوان یک گرادیان پریست سیو بکنیم. کاری که انجام میدیم، میایم تو قسمت نیم، یه اسمی اینجا تعیین میکنیم و روی گزینه نیو کلیک میکنیم. یه گرادیانت حالا من از قبل داشتم، الان این گرادیانت جدید اومده اینجا قرار گرفت. دیگه ما تو مراحل بعدی اینو به عنوان یک پریست داریم و دیگه نیازی نیست یه بار دیگه این اعداد رو وارد کنیم. اینجا میزنم روی قسمت اوکی. فعلا تو این مرحله کارمون تمام شد. دیگه بقیه مقادیرم همین میذاریم. میایم روی بخش بولن امباس. اینو حتما باید تیکش فعال باشه، روش کلیک میکنیم. باز من اینو میزنم روی گزینه ریست تو دیفالت که تنظیمات قبلی کاملا پاکسازی بشه. استایل رو روی اینر بول قرار میدیم. تکنیک روی حتما دقت میکنیم که تکنیک روی چیزل هارد باشه. انجل رو میذاریم روی گزینه 120. این روی سی باشه. این تیک این رو هم برمیداریم که گزینه آنتی آلیاس خورده باشه. کار مهمی که ما میخوایم انجام بدیم، میایم روی این قسمت گلاس کنتور. حتما این گزینه رو شما باید فعال کنید، رینگ دابل. توی قسمت پایین دقت میکنیم که مود رنگی هایلایت مود روی اسکرین باشه، مود رنگی شادو مود هم روی مالتیپلای باشه. اوپاسیتی هر دوتا رو اضافه میکنیم. هر دوتا رو میذاریم روی 75%. الان اگر شما به پریویو و این تغییراتی که ایجاد شده دقت کنید، چون من اینجا گزینه پریویو فعال هست، چیزی شبیه استروک الان توی متن من هست. ما استروک میخوایم ایجاد بکنیم، ولی توی این مرحله ما کاری با ایجاد استروک نداریم. چجوری ما بیم این استروک رو بپوشونیم؟ میایم توی این قسمت سایز، بخش استراکچر، گزینه سایز. این رو ما باید آرام آرام اضافه بکنیم. چجوری اینو اضافه کنیم؟ شما زمانی که روش قرار میگیرید، ببینید باید به حالت آبی شده باشه، با همون دکمه های 4 جهته. ببینید ما اینو آرام آرام میتونیم زیاد کنیم. نگاه کنید، ما هر چقدر که اینو داریم میبریم بالاتر، کاملا مشخصه روی متنمون کاملا داره تغییرات دیده میشه. و برای اینکه این تغییرات بیشتر خودشون نشون بده، شیفت رو هم فشار میدیم. پس شیفت رو فشار میدیم، جهت رو به بالا رو هم میزنیم. نگاه کنید تغییرات کاملا مشخصه دیگه. اینو اونقدر زیاد میکنیم تا اون استروکی که ایجاد شده اینو کاملا پوشش بده. یه مرحله دیگه اینو اضافه میکنیم. حدود مقدار 80 کفایت میکنه. دپت رو هم میذاریمش روی 170%. الان نگاه کنید یه حالت خیلی خوب به وجود اومد. مرحله بعدی میام روی این گزینه اینر گلو. میخوام یه گلویی رو ایجاد بکنیم. رسیت تو دیفالت رو حتما باید بزنید. بلند مود رو میذاریم روی مالتیپلای. اوپاسیتی رو میذاریم روی 50. نویز نمیخوایم داشته باشه. اینجا این گزینه رو انتخاب میکنیم چون پترن نمیخوایم دیگه، میخوایم یک رنگی انتخاب کنیم. این کد رنگی که اینجا وارد میکنیم رو حتما همین اعداد باشه. این رو هم باز من مثل اون دو مورد قبلی توی دسکریپشن نوشتم، از اونها استفاده بکنید. آر رو میذاریم روی 232. جی رو میذاریم روی 128. بی رو میذاریم روی 31. ببینید هم حالت طلایی. کنتور رو اینها چندان اهمیتی ندارن، اینا رو باشون کاری نداریم. تکنیک روی سافت‌ور باشه. نکته مهمی که اینجا اهمیت داره این گزینه سایز هست. توی بخش المنت گزینه سایز، ما باید این مقدار این رو ببینید مرحله به مرحله اونقدر زیاد میکنیم. نگاه کنید شما هر چقدر که اینو دارید میبرید جلو، گلوی رنگی که کد رنگیش رو تو قسمت قبلی تو همین گزینه وارد کردیم، مرحله به مرحله داره خودش رو نشون میده. این حدود 140 پیکسل کفایت میکنه. نگاه کنید کاملا مقادیر رنگی اعمال شد. توی این مرحله و برای اون لایه گلد کپی که ما تو پنل لایه ها ایجاد کرده بودیم، تغییراتمون انجام شد. دیگه فعلا روی این مرحله کاری نداریم. در پنل لایر استایل گزینه اوکی رو میزنیم تا از این بیایم. میام روی لایه گلد، روش دبل کلیک میکنیم تا پنل لایر استایلش باز بشه. اولین کاری که ما میخوایم انجام بدیم این توی قسمت استروک. پوزیشنی که ما میخوایم بدیم حتما روی آوتساید باشه. بلند مودمون روی نورمال باشه. فیل تایپ رو اینجا ما رنگ نمیخوایم بدیم، میتونیم رنگ هم بدیم، منتها میخوایم کار جالب تری انجام بدیم. میذاریم روی گزینه گرادینت. اینجا این گزینه گرادینت باز میشه، روی این کلیک میکنیم. حالا توی این بخش گرادینت ادیتور این رو بیارید پایین. اون گرادینتی که ما تو قسمت اول تو همون لایه گلد کپی ایجاد کردیم، سیوش کردیم، گذاشتیمش جز پریست، گفتم اینو سیو بکنید. این الان اینجا هست. اینم همین.
اینو فقط کافی روش کلیک میکنیم که انتخاب بشه، بعد اوکی رو میزنیم و به پایان میرسه. مورد دیگه ای که هست این بخش سایزه. این سایز رو ما اینجا آرام آرام اضافه میکنیم. نگاه کنید شما سایزتون رو که دارید اضافه میکنید، حاشیه که شما دارید به وجود میارید آرام آرام کم کم داره اعمال میشه. مثلا من اگر اینو بذارم روی 16، این الان خوبه. استایل رو هم میذاریم روی گزینه ریفلکتد، بعد میایم روی پنل بولن امباس. استایل رو میذاریم روی استروک امباس، چون ما میخوایم امباسی که ایجاد میکنیم روی استروک اعمال بشه دیگه. تکنیک رو میذاریم روی همون چیزل هارد، این هم روی این باشه، این هم که روی 120 باشه. این سایزی که این دپت رو هم که ما میذاریم روی 170%، این دقیقا تو مرحله قبلی 170 بود. سایزی که روی استروک ایجاد کردیم 16 بود، اینجا هم دقیقا همون 16 رو ایجاد میکنیم. این تیک این رو من بر میدارم، این هم همون روی 120 بماند، تیک آنتی آلیاس خورده باشه. اینها رو هم باز ما میذاریم روی 75 و اینجا روی گزینه کانتر هم کلیک میکنیم. ما وارد بخش کانتر نمیخوایم بشیم، فقط تیکش رو میزنیم که کانتر فعال باشه. توی مرحله بعدی میایم وارد بخش گزینه آوتر گلو میشیم. بلند مود رو، این بلند مود رو همین اسکرین باشه. اوپاسیتیش رو میذاریم روی 40%. میایم اینجا دقیقا همون کدهای رنگی رو که ما توی قسمت استروک ایجاد کردیم، دقیقا همون کدهای رنگی رو وارد میکنیم. اینها همون مقادیری است که ما تو دسکریپشن گذاشتیم. اعداد هستن R232 G128 B31. و قسمتی که مهمی که ما اینجا باش کار داریم بخش سایز رو اونقدر باید زیاد بکنیم که یه حاشیه مناسب و قابل قبولی در پیرامون نوشتمون، نگاه کن الان من اینو دارم زیاد میکنم، در پیرامون نوشتمون دقیقاً یک گلوی داره ظاهر میشه. همینجوری مرحله به مرحله این رو اضافه میکنیم. حدود 142 پیکسل کفایت میکنه. همین گلویی که ایجاد کردیم کاملا خیلی واضح در اطراف نوشته، خیلی واضح و مشخص شده. کارمون توی این مرحله هم به پایان رسید دیگه. اینجا کاری نداریم، پنل لایر استایل رو میبندیم. ببینید ما گفتیم 2 تا پنل 2 تا لایه داشتیم، رو هر کدوم از اینها یه سری افکت ایجاد کردیم. میام روی بالاترین لایه روی این دکمه مثبت میزنیم، چون میخوام یک لایه بدون بک‌گراند ایجاد بشه. میخوایم روی متنمون اسپارکل و نور ایجاد کنیم. برای ایجاد اسپارکل از ابزار براش توی فتوشاپ استفاده میکنیم. گزینه بی، شورتکات بی رو روی کیبورد فشار میدیم. حالا چیکار کنیم که گزینه اسپارکل فعال بشه؟ در حالی که ما براش رو انتخاب کردیم، جای روی صفحه کلیک راست کلیک میکنیم، یه اینجور پنجره و مینی پنجره‌ای برای ما اینجا ظاهر میشه. اجازه بدید من این مقادیر رو همه رو ببندم. ما اینجا برای اینکه به اون گزینه اسپارکل دسترسی داشته باشیم میبایست لگاسی براش رو فعال بکنیم. من اینجا فعالش کردم، منتها الان به شما توضیح میدم. اینجا راست کلیک میکنیم، میزنیم روی این دکمه چرخ دنده که اینجا هست. ببینید این قسمت، این گزینه چرخ دنده روش میزنیم و این پایین یه گزینه نوشته لگاسی براش، روی این لگاسی براش میزنیم. اینجا پیام میده که آیا میخواید لگاسی براش ها به لیست پریست های براشتون اضافه بشه. چون من اینجا اضافه کردم میزنم روی کنسل، ولی شما چون برای احتمالاً برای بار اولتون هست حتما روی گزینه اوکی کلیک کنید. ببینید گزینه لگاسی براش اینجا برای من فعال میشه، بازش میکنم و میام از قسمت assorted brushes، پس یه بار دیگه لگاسی براشز رو باز میکنیم. خود این گزینه‌های مختلفی داره، ببینید کلی آپشن بهمون میده. میایم از قسمت assorted brushes باز تو همین گزینه‌های مختلفی هست. باید گزینه کراس هچ 4 رو انتخاب کنیم. روش کلیک میکنیم و دبل کلیک میکنیم تا گزینه کراس هچ 4 انتخاب بشه. الان اگه نگاه کنید ببینید کورسور ماوسمون الان به شکل اسپارکل در اومده دیگه. چجوری ما این اندازه‌ش رو میتونیم بزرگ کنیم؟ هم اینجا از طریق همین گزینه سایزی که اینجا هست میتونید این کار رو انجام بدید، ولی یه روش بهتر استفاده از شورتکات های کیبورد. با استفاده از شورتکات براکت بزرگ میشه. ببینید الان نگاه کنید من هر چی دارم اینو بزرگ میکنم کاملا مشخصه دیگه. به نظر من الان 100 خوبه. اینجا دیگه یه چیز
سلیقه‌ای هست، اصلا چیز اجباری نیست که ما بگیم حتما روی این و این، نه، یه چیز سلیقه‌ای. مثلا من دلم میخواد یه اسپارکل روی این قرار بدم، بعد حتی میتونم مثلا سایزش یه مقداری کوچیک‌تر بکنم، مثلا یه اسپارکل بذارم اینجا، بعد دوباره اینو اندازه‌شو مثلا یه مقداری بزرگ میکنم، یه اسپارکل مثلا اینجا درست میکنم، بعد سایزشو مثلا باز زیاد میکنم، یه اسپارکل اینجا میذارم، یکی اینجا میذارم، یه دونه مثلا اینجا میذارم. حالا این دیگه میگم بستگی به سلیقه شما داره. اسپارکلمون رو هم ایجاد کردیم، تا الان میشه گفت تقریبا 90% کار ما انجام شده. حالا توی مرحله بعدی اینو میخوایم از این حالت پس زمینه که مشکی هست بیاریم بیرون. اولین کاری که انجام میدیم میزنیم اون چشمی لایه بک‌گراند. اصلا با لایه بک‌گراند ما کاری نداریم، این همچنان روی حالت قفل بمونه، فقط من چشمیش رو برمیدارم. این الان به این صورت در اومد. این رو ما میخوام یه سیو ازش بگیریم. سیو نهایی شما نیست، فعلا میخوام یه سیو کوچیک روی فرمت PNG از این بگیریم. توی مرحله بعد میخوایم ازش استفاده کنیم. باز من تاکید میکنم حتما باید با فرمت PNG ازش خروجی بگیریم، چون فرمت PNG چیز نداره و هیچ نوع بک‌گراندی نداره و اصلا هدف ما هم اینه دیگه. شما تو مرحله بعدی خودمون بک‌گراند داریم. اینجا میخوام یک خروجی بدون بک‌گراند از این چیزی که اینجا ساختیم، از این کلمه گلد، یک خروجی بدون بک‌گراند میخوایم بگیریم. میذاریم روی گزینه فایل. ببینید شما روی سیو از نمیتونید بزنید. اگر من بزنم روی گزینه سیو از، توی لیست گزینه‌هایی که اینجا به شما میده PNG نیست. پس از این کنسل کنیم، بیایم بیرون، یه بار دیگه میزنیم روی فایل. حتما شما باید روی گزینه سیو کپی کلیک کنید. میاد میزنید روی گزینه سیو کپی، یک محلی رو مثلا روی کامپیوترتون انتخاب میکنید. مثلا من میذارمش روی دسکتاپ، یه اسمم اینجا براش در نظر میگیرم. نوع سیو از تایپم گفتم حتما باید روی PNG باشه. گزینه PNG رو انتخاب میکنید. اسم مهمی شما میتونید اسم فارسی بدید، اهمیتی نداره. این قسمت مهمه. سیو از تایپ حتما باید روی PNG باشه. گزینه سیو رو میزنیم. این پیامی که برای ما باز میشه ما میزنیمش روی اسمال از فایل سایز، میزنیمش روی گزینه اوکی. توی این مرحله باید صبر بکنید تا این خروجی رو نهایی بکنید. سیو انجام شد. میایم گزینه فایل، گزینه اوپن رو میزنیم و از یک تصویر بک‌گراند استفاده میکنیم. این فایل رو من لینک دانلودش رو توی دسکریپشن گذاشتم. اینجا میایم روی گزینه ویو، میزنیم روی گزینه فیت آن اسکرین که یکم ابعادش بزرگ بشه. میایم روی گزینه فایل، گزینه پلیس امبد، میزنیم روی گزینه پلیس امبد. الان توی این مرحله اون فایل PNG که همین چند لحظه پیش خروجی گرفتیم توی فتوشاپ، اون رو اضافه میکنیم. گذاشته بودیمش توی دسکتاپ، ببینید اینجا هست، اسمش هم که همون گل تکسته. این رو میزنیمش روی پلیس، این رو اضافه میکنیم. الان رفته در حالت انتخاب قرار گرفته، اینو از این حالت خارجش میکنیم. همون متن اضافه شد. الان کاری که میخوایم انجام بدیم، روی لایه گل تکست نباید باشیم. میایم روی لایه بک‌گراند، از لایه بک‌گراندمون یک کپی میگیریم، با فشار دادن کنترل و جی یک کپی میگیریم. الان کاری که من انجام میدم، این لایه کپی که گرفتیم میکشمش، میبرم میذارمش بالای لایه گل تکست. در حالی که روی لایه بک‌گراند کپی هستیم و این لایه الان فعاله، مود رنگی رو میذارم روی اسکرین. ببینید اینجا یه سری تغییرات اعمال شد، ولی الان مشکلی که وجود داره، الان تمام این ستاره ها رفتن پشت این نوشته من. یعنی انگار الان این کلمه گلد من جلوه و تمام این نوشته ها و این زرق و برقی که روی متن من است همه رفتن پشتش. من نمیخوام اینجور باشه. برای اینکه این از این حالت بیاد بیرون، روی این لایه کپی بک‌گراندمون یه راست کلیک میکنیم، میزنیم روی گزینه کریت کلیپینگ ماسک. ببینید چه تغییری کرد. الان کاملا یه سری از نوشته ها اومدن جلو. برای اینکه اینو بیشتر با هم دیگه بررسی کنیم، شما اگر روی این چشمی رو خاموش روشن کنید ببینید، اگر خاموش کنیم یه اینجور حالتی داره و اگر روشن بکنیم یه اینجور حالتی خواهد داشت. خسته نباشید. خدا حافظ.